متاترون جاییه که تو خودت رو بدون اینکه متوجه بشی رشد بدی. هر کسی ممکنه روزی به نقطه‌ای برسه که نامشو سفر میذارن، میان ماندن و رفتن، گذشته و آینده. اما اون چه ارزش داره نه خود سفر، بلکه شیوه عبور از اونه. با آرامش، ایمان و اطمینان از هر قدمی که تو رو به نسخه روشنتری از خودت تبدیل میکنه ادامه میدیم. پس تا انتها با من همراه باش تا زیبایی این سفر رو به تو نشون بدم. به نام خالق هستی، باشگاه 5 صبحی ها، فصل 17، پارت 1. توی فصل 17 میخوام معجزه خیلی بزرگی رو برات فاش کنم که با اون میتونی به تمام خواسته ها و آرزوهات دست پیدا کنی. پس با من همراه شو. اعضای باشگاه 5 صبحی ها به قهرمان زندگی خودشان تبدیل می شوند. همچو یک قهرمان زندگی کن. این چیزیست که ادبیات کلاسیک به ما می آموزد. قهرمان داستان باش، وگرنه زندگی به چه دردی می خورد. جان مکسول کوتسی، رمان نویس. هلیپد شهر کیپ تاون واقع در آفریقای جنوبی در برانداز ویکتوریا که آلفرد قرار دارد، جایی که توریست ها بر چرخ و فلک کیپ تاون سوار می شوند، قایق سوارها برای مسابقات شجاعانه و هیجان انگیز قایق سواری توش جمع می کنند. برای سفرهای ماهیگیری ثبت نام می شوند و می توانی قهوه سیاه غلیظ سفارش دهی. خانم سبزه سرزنده با عینک قاب مشکی اطمینان حاصل کرد که برگه های مسئولیت پذیری ریسک توسط میلیاردر، کارآفرین و هنرمند امضا شدند. بعد روی یک کاناپه چرمی ایستاد، چیزهایی روی چک لیستش یادداشت کرد و قبل از آنکه هلیکوپتر آنها را به جزیره روبن ببرد، نکات ایمنی الزامی را برای 3 مشتری ویژه‌اش شرح داد. همانطور که می‌دانید، جزیره روبن قطعه زمینی بایر نه چندان بزرگ، محصور بین کوسه‌ها و با ظاهری وهم‌انگیز که چندان از ساحل کیپ تاون فاصله ندارد، همان جایی است که نیلسون ماندلا مدت 18 سال از 27 سال دوران حبسش را در یک سلول فوق‌العاده کوچک سپری کرد. این قهرمان در آن دوران مورد حمله، سوء استفاده و بدرفتاری قرار گرفت. با این وجود به تمام این بدرفتاری ها با صلح پاسخ داد، چون نیکی را در ذات زندانبانهایش میدید و امیدش را برای ایجاد کشوری دموکرات با تساوی برای تمام مردم حفظ کرد. انیشتین یک بار درباره ماهاتما گاندی گفت نسل‌های آینده به سختی باور خواهند کرد که چنین موجودی از گوشت و خون قدم روی این زمین گذاشته است. این همین جمله را میتوان در مورد آقای ماندلا گفت. خانم مسئول مؤدبانه برای 3 همقطار توضیح داد. باعث افتخار ماست که برای این سفر کوتاه به جزیره تشریف میبرید. مردمان آفریقای جنوبی به طرز چشمگیری آدابدان و اهل فکرند. میلیاردر یک کلاه بیسبال مشکی با نوشته راهبری یعنی مفید واقع شدن به سر داشت. خانم با برقی طلایی در نگاهش به او گفت وقتی روی هلیپد ایستادید باید کلاه رو از سرتون بردارید. مرد جوان گل از گل میلیاردر شکفت. رو به همقطارانش پچ پچ کرد. گمونم گلویش پیش من گیر کرده. و بعد خیلی جدی اضافه کرد امروز آخرین روزیه که با همیم.
ببین دوست من، اگر فصلهای قبلی این کتاب رو گوش نکردی بهت توصیه میکنم حتما گوش بدی، چون واقعا روی زندگی من تأثیر داشت و حتما روی زندگی تو هم تأثیر خواهد گذاشت. و اگه تا الان منو لایک نکردی لایک کن، سابسکرایب کن و کانال منو هم به دوستانت معرفی کن تا بتونی این ثروت و انرژی فراوون رو به زندگی خودت هم سرازیر کنی. بعد از توضیح دادن دستورالعمل‌های ایمنی، میلیاردر، کارآفرین و هنرمند به بیرون از ساختمان و منطقه آسفالته‌ای راهنمایی شدند که 2 میز پیکنیکی فرسوده در آن قرار داشت. هوا اگرچه آفتابی بود، باد شدیدی می‌وزید. میلیاردر کلاه را از سرش برداشت. با خودش فکر کرد به کمی هیجان نیاز دارم. قبلا هیچ وقت به جزیره روبن نرفتم. خیلی درباره اتفاقاتی که تحت سلطه نظام غیر انسانی و اهریمنی آپارتاید در آنجا افتاده مطلب خوندم. نظامی که مردم رو بر اساس رنگ پوست و بدون توجه به کیفیت شخصیت یا ذاتشون رتبه بندی می کرد. آقای جوانی با ظاهری جدی و بارانی نازک، شلوار کتان خاکی، کفش‌هایش قایقرانی به تن، از یکی از سلول‌های تعمیر و نگهداری خارج شده و از میلیاردر و 2 شاگردش درخواست کرد تا دنبالش به طرف هلیپد بروند. یک هلیکوپتر به رنگ سبز ارتشی با پره‌های گردان در مرکز هلیپد نشسته بود. خلبان در حال تنظیم کردن سویچ‌ها، درجه‌ها و این جور چیزها بود. مرد جوان با دقت تمام اطمینان حاصل کرد که سرنشینان هم از لحاظ ایمنی و هم از لحاظ توزیع وزن به روش صحیح در هلیکوپتر مستقر شده‌اند و بعد هدستی روی سر میلیاردر قرار داد. حین سرعت گرفتن پره‌ها، میلیاردر با اشتیاق خطاب به خلبان گفت: صبح عالی به خیر. صورت خلبان از زیر کلاه و عینک خلبانی و محافظ صورت پیدا نبود و حرفی از دهانش در نیامد. میلیاردر در حالی که به خاطر این اولین و آخرین تجربهش دست پاچه و در عین حال هیجان زده بود، زیر لب با خودش گفت: دوستمون چندان مهربون نیست. هلیکوپتر ابتدا آهسته و بعد به سرعت اوج گرفت. تنها چیزی که خلبان گفت این بود: پروازمون حدود 5 دقیقه طول میکشه. امروز باد و امواج خیلی شدیدن. همین رو هم خیلی مختصر و سریع گفت. میلیاردر، کارآفرین و هنرمند ساکت ماندند. هر سه به جزیره روبن خیره مانده بودند که هرچه نزدیکتر می شدی وسیع‌تر و سبعانه‌تر به نظر می رسید. هلیکوپتر روی محوطه فرود محصور با درختان کوتاه فرود آمد و در همان حال 7 رأس غزال جهنده با وقار تمام از آنجا رد شدند. بله، 7 رأس غزال جهنده. همان موقع باران باریدن گرفت و یک جفت رنگین کمان دیگر مثل همانی که هنگام شنا با دلفین ها در جزیره موریس دیده بودند در طول افق اقیانوس اطلس ظاهر شد. هنرمند در حالی که بازو در بازوی همسرش حلقه کرده بود گفت: چه منظره های خاصی. میلیاردر با لحنی حاکی از احترام و لبریز از حس قدردانی برای این فرصت جهت بازدید از جزیره روبن و در آن واحد نوعی اندوه برای زندگی هایی که در آن جزیره تباه شده بودند گفت: ما به طور قطع وارد عالم جادو شدیم. در حالی که 3 سرنشین پیاده شدند، روی منطقه فرود آسفالت ایستادند و غرق در سکوت منظره را به تماشا ایستاده بودند. خلبان کمی در کابین درنگ کرد تا دگمه‌هایش را فشار دهد و هلیکوپتر را خاموش کند. ناگهان یک وانت پیکاپ قدیمی با نوشته KSA روی کناره بدنش از ناکجا ظاهر شد و در حالی که
ابری از غبار بلند می کرد با سرعت به طرفشان آمد. راننده که پیدا بود مأمور حراست است، وقتی به هلیکوپتر رسید با لهجه غلیظ آفریقای جنوبی فریاد زد شما نباید اینجا باشید، اما از وانت پیاده نشد. با صدای بلند ادامه داد به خاطر وضعیت هوا ورود عموم مردم به جزیره روبن ممنوع شده است. قایق‌ها دست از کار کشیدن. هیچ شناوری نمیتونه به منطقه بندرگاه بیاد و هیچ هلیکوپتری اجازه فرود نداره. باید از قبل بهتون اطلاع میدادن شما نباید اینجا باشید. و بعد اضافه کرد اصلاً شماها کی هستین؟ مسئول حراست در تمام مدت منش حرفه‌ایش را حفظ کرد، اما به وضوح حیرت کرده و غافلگیر شده بود. کمی هم ترسیده بود، چون شاید فکر می‌کرد سرنشینان هلیکوپتر به قصد حمله زمینی یا فعالیت غیرقانونی آنجا فرود آمدند. خلبان با لحنی محکم و با اعتماد به نفسی که قبلا از او دیده نشده بود گفت همه چیز مرتبه. حالا بیرون هلیکوپتر ایستاده بود و داشت آهسته به طرف راننده وانت میرفت. ابتدا پیراهنش را مرتب کرد و بعد کلاه خلبانی را که هنوز به سر داشت روی سرش تنظیم کرد. خلبان جوان نبود، از شکل راه رفتنش پیدا بود. بعد با صدایی بلندتر ادامه داد امروز برای این 3 نفر یک روز خیلی خاصه. راه درازی رو اومدن تا سلولی رو که نلسون ماندلا توش حبس بوده ببینن. اومدن معدن سنگ آهکی رو که اون به مدت بیشتر از 1 دهه زیر آفتاب سوزان توش بیگاری می کرد ببینن. همون آفتابی که از روی صخره‌ها منعکس می شد و دست آخر بیناییش رو برای همین مخدر کرد. اومدن زمینی رو ببینن که ماندلا توش تمرین بدنی می کرد و از همونجا توپ‌های تنیس حاوی پیام‌های محرمانه رو برای دوستان همبندیش در بلوک دیگر زندان پرتاب می کرد. اونها میخوان به نقطه‌ای برن که ماندلا بعد از ساعتهای متمادی کار کردن روی دست نوشته زندگی نامه‌اش پیاده روی طولانی به سوی آزادی مخفیانه زیر خاک دفنش کرد. اونها باید حداقل کمی از رنج‌هایی رو که آقای ماندلا ظرف اون 18 سال طاقت فرسا اینجا متحمل شدن تجربه کنن و باید یاد بگیرن که اگرچه با خشونت باهاش رفتار شد و بهترین سالهای عمرش رو ازش دزدیدن، وقتی آزاد شد تصمیم گرفت تمام کسانی رو که باهاش با بیرحمی رفتار کردن ببخشه. خلبان جلوی وانت پیکاپ ایستاد. شنیدم که اینجا 3 نفر تصمیم دارن قهرمانها و نوابغ زندگی خودشون بشن، هم در زندگی حرفه‌ای و هم در زندگی شخصی. اونها آرزو دارن راهبران یک زندگی مثمر، چهره‌های متعالی و احتمالاً پیش قراولان بشر دوستی بشن. دنیای ما هیچ وقت به این اندازه به چنین قهرمان‌های نابی نیاز نداشته و همونطور که همیشه روی صحنه به مردم آموزش میدم چرا آدم منتظر قهرمان‌ها بمونه در حالی که در درون خودش یک قهرمان داره. بعد رو کرد به میلیاردر و پرسید با من موافق نیستی استون؟ دهان میلیاردر از تعجب باز مانده بود. بعد خلبان با دقت و احتیاط تقریباً با حرکت آهسته محافظ صورت، عینک خلبانی و در آخر کلاهش را برداشت. میلیاردر، کارآفرین و هنرمند از آنجا می‌دیدند حیرت کرده بودند. خلبان کسی نبود جز سخنران. نور استریل و حساب شده مهتابی حتی در طول روز جو وهم‌انگیزی به زندان جزیره روبن میداد. جوی محقر، وحشیانه و سختگیرانه. در آن صبح فوق‌العاده در آفریقای جنوبی انگار یک جفت دست نامرئی اعضای باشگاه 5 صبحی ها را
هدایت می‌کرد، چون به واسطه سمفونی ارزشمندی از هماهنگی کائنات یا به قول میلیاردر جادو مسئول حراست که با آن وانت پیکاپ خاک‌آلود سر رسیده بود، یکی از طرفداران سخنران عذاب درآمد. یکی از آن طرفدارهای پروپاگورس. او عاشق آموزه های سخنران بود و به این ترتیب می‌دانم که باورتان نمی شود، اما واقعاً اتفاق افتاد. سرپرست تور جزیره بعد از دریافت چراغ سبز از سوی نگهبان، اتوبوس تور جزیره که آن روز به خاطر وضعیت نامساعد هوا بازدید کنندگان را جابجا نمی‌کرد، استارت زد و به محل ایستادن آنها آورد. همچنین از یکی از معدود راهنماهای تور که هنوز در جزیره حضور داشت درخواست کرد پرچم مخصوص را بالا ببرد و زندان را برای یک تور کاملا اختصاصی باز کند. فقط برای میلیاردر، کارآفرین، هنرمند و سخنران. در هر زندگی، به خصوص در زندگی‌های دشوار، درها و دروازه‌هایی به سوی معجزات و امکانات باز می‌شوند و این واقعیت را فاش می‌سازند که هر آنچه تمام ما انسان‌ها در زندگی تجربه می‌کنیم جزئی از طرحی هوشمندانه و بله، اغلب اوقات غیر منطقی است که هدفش رساندن ما به قدرت عظیم درونمان، شرایط شگفت‌انگیز و مصلحتی والاست. هر آنچه در سفرمان در طول زندگی از سر می‌گذرانیم در حقیقت نظاممندی فوق‌العاده‌ای است که برای این طراحی شده است که ما را با استعدادهای حقیقیمان آشنا کند، با خود متعالیمان متصل کند و به قهرمان با شکوه درونمان نزدیکتر کند. قهرمانی که در درون تک تک ما نهفته است، حتی خود شما. راهنمای تور که از قرار خودش هم سابقه زندانی سیاسی بود، مردی تنومند با صدایی بم بود. حین راهنمایی کردن میهمانانش به سوی سلولی که ماندلا برای سالیان دشوار و متمادی در آن حبس بود، به تمام سوالاتشان جواب میداد. سخنران متفکرانه پرسید: نلسون ماندلا رو شخصاً میشناختید؟ بله، مدت 8 سال اینجا با ایشون حبس کشیدم. هنرمند که حین راه رفتن در راهرو اصلی زندانی که در دوران آپارتاید محل اعمال سبعانه زیادی بود، احساساتش غلیان کرده بود و پرسید: چه جور آدمی بود؟ راهنما با لبخندی آرام و خردمندانه روی صورتش گفت: اوه، ایشون یک خدمتگزار متواضع خلق بودند. کارآفرین پرسید: به عنوان یک رهبر چه جور آدمی بود؟ شگرف، با وقار و اونطور که تمام اون بلاها رو تحمل کردن مایه الهام خیلی ها شدن. هر بار یکی از زندانی های سیاسی رو در حیات زندان می دیدن، ازشون می پرسیدن آیا در حال یادگیری هستی؟ راهنما این را در حالی گفت که قدم در محوطه مخصوص قدم زنی، حرف زدن، برنامه ریزی و ایستادن زندانی ها می گذاشت. همیشه ورد زبونش این بود: هر یک از شما باید به یک نفر دیگه چیزی یاد بدید و از این طریق به همبندی هاشون آموزش می دادن که آموخته های روزانهشون رو در اختیار همدیگه بذارن تا قابلیت راهبری همه رو ارتقا بدن. آقای ماندلا درک کرده بودند که آموزش حکم بزرگ راهی رو به سوی آزادی داره. اینجا خیلی با ایشون بدرفتاری شد. ساعتهای متمادی کار کمرشکن در معدن سنگ آهک و تمام اون تحقیرها و توهینها. چند سال بعد از اینکه ایشون درآوردن اینجا، بهشون دستور دادن توی حیات زندان
یک قبر بکنن و بعد دراز بکشن توش. میلیاردر غرق فکر گفت احتمالاً اون لحظه با خودش فکر کرده اینجا دیگه آخر راهه. راهنما جواب داد احتمالاً، اما در عوض نگهبانها زیپ شلوارشون رو کشیدن پایین و روی ایشون ادرار کردن. میلیاردر، کارآفرین، هنرمند و سخنران همه سر به زیر انداختند. میلیاردر متفکرانه گفت گمونم همه ما جزیره روبن خودمون رو داریم که ما رو توی خودش زندونی نگه می‌داره. بعد به آسمان نگاه کرد و ادامه داد در مسیر زندگی همه ما آزمون‌ها و بی‌عدالت‌هایی رو تجربه می‌کنیم. البته سختی‌های ما به گرد پای آنچه اینجا اتفاق افتاده نمیرسه. جایی خوندم که نلسون ماندلا گفته بزرگترین افسوسش این بوده که بهش اجازه ندادن برای شرکت در مراسم تدفین پسر بزرگش که در تصادف خودرو کشته شده بود از زندان مرخصی بگیره. گمونم همه ما افسوس‌های خودمون رو داریم و هیچ کس بدون امتحانات سخت و مصیبت‌های خودش زندگی رو پشت سر نمیذاره. راهنما به پنجره 4 در سمت راست ورودی حیاط اشاره کرد. اونجاست. اون سلول نلسون ماندلا بود. بیایید بریم داخل. سلول به طرز باور نکردنی کوچک بود، بدون تخت خواب، یک میز چوبی کوچک که زندانی باید مقابلش زانو میزد تا خاطرات روزانه اش را بنویسد، چون از صندلی خبری نبود. کف بتونی و یک پتوی پشمی قهوه‌ای با بسته‌های قرمز و سبز. با اینکه زمستون‌های آفریقای جنوبی واقعاً یخبندونه، آقای ماندلا برای سال اول حبسشون حتی اجازه نداشتن شلوار بلند بپوشن، فقط یک پیراهن و یک شلوارک نازک بهشون دادن. وقت حمام که میشد نگهبانها می ایستادن و پیرمرد رو تماشا می کردن تا تحقیرشون کنن و از درون بشکننش. وقت غذا که میشد غذایی بهشون میدادن که حتی مناسب حیوان نبود. وقتی از طرف همسر و فرزندانشون نامه می رسید اغلب اوقات نامه ها رو بهشون تحویل نمی دادن. اگر هم می دادن مطالب زیادی ازشون سانسور می شد. تمام این کارها رو با دقت تمام انجام می دادن تا روحیشون رو بشکنن. سخنران گفت به نظرم تمام چیزهایی که ایشون در این سلول قوطی کبریتی روی این جزیره دور افتاده محصور میان اقیانوس تحمل کردن باعث رشد، قوی تر شدن و باز شدن قلبشون شد. زندان برای ایشون حکم بته آزمایشگاه رو داشت. بدرفتاری زندانبانها رستگاری ایشون شد و به سمت قدرت ذاتی، نهایت انسانیت و کامل ترین حالت قهرمانی راهنمایی هایشون کرد. ایشون در دنیایی پر از خودخواهی، بی‌تفاوتی و مردمی که از انسانیت دور شده بودند از آنچه در اختیار داشتند برای رشد و تبدیل شدن به یک انسان بزرگ استفاده کردند. مردی که به باقی ما نشون داد راهبری، بردباری و عشق چه شکلیه و در همین مسیر به یکی از بزرگترین الگوهای بخشش و زیباترین نمادهای صلح تبدیل شد. راهنما جواب داد بله همینطوره. وقتی بالاخره آقای ماندلا از جزیره روبن آزاد شدن به جایی منتقل شدن که حالا بهش میگن مرکز بازپروری دراکن استاین و جایی بین پارل و فرانکشو. رسیدنشون به مقام ریاست جمهوری آفریقای جنوبی حتمی بود، بنابراین داشتن آماده می شدن که مسند رو قبول کنن و ملتی آزاد و در عین حال منفکر رهبری کنن. در
آخرین دوره از حبسشون بهشون اجازه داده شد در خانه زندانبانها اقامت داشته باشند و در روز آزادیشون پای پیاده از محل اقامتشون خارج شدند. یک جاده طولانی آسفالته رو تا انتها رفتن و از کنار پست نگهبانی و دروازه سفیدش گذشتن. زندانبانها ازشون پرسیدن که آیا مایلن جاده آسفالت رو با اتومبیل طی کنن. ایشون پیشنهاد رو رد کردن و خیلی ساده جواب دادن ترجیح میدم پیاده برم. و به این ترتیب این راهبر متحول کننده و تاریخ ساز که میراثی از خودشون باقی گذاشتن که الهام بخش نسل‌های زیادی خواهد بود، مسیر طولانی تا آزادی رو، آزادی که مدتها انتظارش رو کشیده بودن، پای پیاده طی کردن. راهنما نفسی طولانی و خسته کشید و ادامه داد: آقای ماندلا کشوری رو تحویل گرفتند که در اوج جنگ‌های داخلی بود. با این وجود به طریقی تونستن عامل اتحاد بشن تا عامل نابودی. هنوز نطق مشهوری رو که در یکی از محاکمه هاشون ایراد کردن به یاد دارم: در تمام عمر خود را وقف تقلا و سختی های مردم آفریقای جنوبی کردم. در برابر سلطه سفید پوستان و در برابر سلطه سیاه پوستان مبارزه کردم. پیوسته آرمان ایجاد یک کشور دموکراتیک و آزاد را که در آن مردم با هماهنگی و فرصتهای برابر در کنار یکدیگر زندگی کنند گرامی داشتم. این آرمانی است که امید دارم برایش زندگی کنم و محقق شدنش را به چشم ببینم. اما اگر نیاز باشد این آرمانی است که حاضرم به خاطرش بمیرم. میخواستم الان که تا اینجای کتاب اومدی به من گوش کردی این حرف رو از خود من هم بشنوی. همیشه خوبی کن، همیشه مهربون باش، ولی از خودت مواظبت کن. یعنی در اوج مهربانی و صمیمیت فاصله خودت رو با افراد رعایت کن. اگر این کار رو بکنی تمام اون مهربونی رو که به آدما میدی 1000 برابرش به قلب بزرگ خودت برمیگرده. اینو از ته دل میگم چون خودم بهش رسیدم. دوست من، برات آرزوی موفقیت و خوشحالی دارم. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.